پروژه رمل، مادر شن، روایت‌های شن و سیر نقاط، پروژه‌ای که از یک کنجکاوی شروع شد. کنجکاوی درباره جایگاه زنان در روایت‌های تاریخی و مذهبی، جایگاه زنان به عنوان راهبری در مسیر یا سیاسی یا عرفانی. از متد علم رمل، رمالی به عنوان پیشگویی استفاده میکنه برای پرسیدن اینکه پیامبران زن کجان، چون پیامبرای زن داستانی راجبشون نداریم. در جایگاهی که من ازش میام در ایران، زنی به عنوان پیامبر شناخته نشده، ولی سوال هست که آیا زن میتونه رسول باشه یا نبی باشه. بعضی میگن زن میتونه نبی باشه، بهش میتونه وحی گفته شه، و بعضی میگن زن نمیتونه رسول باشه، یعنی راهبری بکنه. و این به این معنی نیست که زنانی نبودن که راهبری کردن، بلکه بودن، ولی کمتر شناخته شدن و کمتر روایتاشون گفته شده. جوامع مذهبی که مدام دنیای اسپریچوال یا آسمانیش با زمینیش درگیره، وقتی این جایگاه به زن و یا جنسیت‌های دیگر حتی داده نشه در قسمت اسپریچوالش، این جایگاه در قسمت زمینیش هم کمتر دیده میشه به عنوان نقش سیاست مدار یا جایگاه پولیتیکالش. من این سوال رو پرسیدم به عنوان یک آرتیست، به عنوان کسی که تخیلی میخواست اینو جلو ببره و نگاه کنه به یک گذشته‌ای که روایتی نبود از زن پیامبر و سعی کنه از طریق رمالی که یک نوع متد قدیمی پیشگویی به گذشته سر بزنه، به حال و به آینده. و از زنایی که خیلی اسپریچوالند، کلاس‌های عرفانی میرن، مصاحبه کردم باهاشون تا اونا میدییتور من بشن، ما بین من و این دنیایی که نامرئیه بشن و ببینیم که جایگاه زن کجاست، ولی از طریق تخیل، عالم خیال و این مدام در باز کنیم. لزوما به یک جواب نمیرسیم، ولی صحنه‌های مختلفی از شهود میبینیم توی این مسیر. من وقتی شروع کردم رمالی، راجع به علم رمالی بیشتر دونستم، علم رمل یا ساینس آف سند یا علم خط هم بهش میگم چون چیز جوری که ما تو ایران با رمل آشنا شدیم، رمال کسی بود که منفور بود، شارلاتان بود و انگار یک دروغگو بود. ولی جالب بود برای من که یک دانشی بوده که خیلی استفاده می شده و علم و اصول خودشو داشته. این کتابایی که من رفتم نزدیک شاه عبدالعظیم پیدا کردم، جالبش این بود که هر کدومشون یه داستانی از رمالی میگفتن، هر کدومشون یه چیز از رمالی نشون میدادن و این برای من جالب بود که میشد تعبیرهای مختلفی داشت ازشون. برای من جالب بود که این متد رو استفاده کنم به عنوان متدی که باهاش یه دانشی رو به دست بیارم. کتابایی که از ایران آورده بودم لزوما معناها و تعبیرهاش رو دوست نداشتم، چون هنوز انگار یک مردی نوشته بود و حالت زن ستیزانه‌ای داشتش معنی‌ها. چیزی که برای من جالب بود این بود که از توی این کتابا فهمیدم هر کتابی یک اوریجین استوری یا یک منبع که این مثلا دانش چجوری به وجود اومده داشت. یکی میگفت حضرت آدم، یکی میگفت جبرئیل و برای من این جالب بود که یک دونه حقیقت در مورد این متد رمالی وجود نداشت و من فکر کردم که من هم میتونم به این موضوع اضافه کنم. من میتونم یک اوریجین استوری از خودم اضافه کنم به این دانش. سرگردان در زمان، پنهان شده در بیابانها. رمل، مادر شن، در انتظار برای حضور یافتن است. در ساختاری نو از زمان. در انتظار برای کشیدن خطی بر روایت تاریخ. این پروژه در واقع گوش دادن به روایت‌های 4 زنه که خواستن ناشناس هم بمونن و اسمها و تایتل‌های برای خودشون انتخاب کردن به اسم آواز عشق، مستانه، چلچله باد شمال و روز. ما به این 4 زن گوش میدیم
و یک بخشی از مصاحبه‌های من باشون در مورد مسیر شخصیشون بوده. ازشون میپرسم اولین باری که با دنیایی که نامرئیه مواجه شدی یا این احساسهای عرفانی رو داشتی کی بوده، یا بعضیشون مذهبی بوده بک‌گراندشون، بعضی نبوده، بعضی در خانواده درویش بوده پدرشون یا با یک درویشی آشنا میشن. مسیرهای مختلفی داشتن و همه بعد از اون یک مسیر مهاجرتی به کانادا داشتن و اینجا یک کلاس‌های عرفانی و مولانا خوانی شرکت می‌کردن. برای من این جالب بود که چجور همدیگر رو پیدا کردن اینجا و این نوع کلاس‌ها چه کامیونیتی با هم تشکیل دادن در کانادا، در تورنتو، و اینکه نسل مادر من بودن، یعنی در اون رده سنی، و این برای من خیلی جالب بود که چجور اون چیزهایی که برای اونا جالب بود از بچگی برای من هم جالب بوده و منو به صورت عجیبی وصل کرده بود به این روایتی که هممون یه چیزای گوش میدادیم و میشنیدیم و برامون جالب بود و این بین نسل‌های مختلف بودش. که تعبیرشون از خود یه تعبیری بود که مدام در حال ساختن بود. برای همینم ماسکی که من گذاشتم رو صورتشون اولا خب ناشناس بودنشون رو حفظ میکنه، دوما یه کانکشنی بین هممون برقرار میکنه که انگار یک بدن میشیم با گذاشتن این ماسک و میتونیم روایت زنهایی رو بگیم و من تونستم اینجوری همه این روایت ها رو وارد دنیای دیجیتال بکنم که یک صحرایی خانه های رمالی رو یک خانه در واقع تصور کردم که دری داره، واردش میشیم. خانه 15 بیت المیزان. از روز پرسیدم پیامبران زن کجایند؟ اون شکل‌های رم که از 0 و 1 بالا میاد و ما به شهود هر خانومی برای اون خونه گوش میدیم و بعد از خونه میایم بیرون و بین مسیرها ما به داستان‌های شخصی اونا گوش میدیم و یک سری از المان‌هایی که به من به اشتراک گذاشتن، مثل دفترشون، گردنبند، کتاب، عکس، چیزایی که براشون مهم بوده و همیشه نگرش داشتن، اینا رو با من به اشتراک گذاشتم و من اینا رو یه آرشیوی جمع کردم از متریالی که براشون با اهمیت بوده و از روایت‌های شخصیشون و از شهودهاشون. ما خیلی از خوابهاشون رو اینجا میشنویم که به من به اشتراک گذاشتن. برای من یک مسیری بود مثل این دنیا که هی هم اضافه میشه. 16 تا خانه است ولی ما لزوما تو هر فیلم من با همه 16 خانه مواجه نمیشیم و هر دفعه من یه مسیری رو نشون میدم توی پروژه هام، ولی کم کم این دنیاهای بزرگتر میشه و آرشیوی میشه از زنان و داستانهای اونها و مسیرهایی که طی کردن و شهودهاشون از گذشته، حال و آینده. و فیگوری که مدام پشتشو میبینیم، در واقع این کاراکتر که اسکن سه‌بعدی منه داره توی فضا نویگیت میکنه و وارد میشه و خارج میشه، که اون فیگور الرمله، مادر شن. و بخش دیگه یک سری ماسک های که از جنس آینه است میبینیم. این ماسک ها رو من در واقع از فرم صورت های ویدیوهایی که از این خانم ها داشتم فرم صورتشون رو گرفتم و اون ماسک که نشانه از یه خود چارت رمالیه، یعنی همه 16 خانه است و کلمه علم روشون هستش. معمولا وقتی رمالی میخواد بنویسه شکل‌ها و درها رو بکشه این فرم رو میکشه. برای من این صورت ها جالب بود چون از یه ور هر کدوم یونیک خودشه، از یه ور دیگه آینه است و وقتی نور میتابه این مثل یک روحی رفلکت میکنه خودش رو جاهای مختلف اتاق، که ما هم رفلکشنش رو میبینیم هم سایش رو میبینیم و این بازی نور و آینه و اون مفهوم روحی که
میتونه در تمام ابعاد زمان خودش رو نشون بده، حضور پیدا کنه، برای من به صورت متریالی تو فضای نمایشگاه مهم بودش. یه سری ورقا هست از زمان دبیرستان منه. ما اون موقع خیلی فال میگرفتم و یک کاغذی بود دست به دست میشد، حتی نمیدونم دستخط کیه، پارم شده، قهوه‌ام یا چاییم روش ریخته. ما اینا رو بین همدیگه پخش میکردیم و فال میگرفتیم. خیلی جالبه که دانش اون فال هایی که ما تو دبیرستان میگرفتیم معلوم نبود کی از کجا یاد گرفته، کی به کی یاد داده و از کجا میاد، ولی یه کاغذی بود که دست به دست میشدش. یکی دیگه هم دارم اینجا که مثل اینکه فتوکپیه، نوعای مختلف فاله. چیزی که برای من جالب بود این 0 و 1 هایی بودش که تکرار میشد. شبیه رمالیه. رمالی هم یا 0 یا 1 و 4 ردیفه، ولی این 6 ردیف داره، 6 رقم داره. و وقتی با رمالی آشنا شدم، این رابطه پیشگویی که من تو دبیرستان انجام میدادم معلوم نبود دانشش از کجا اومده و شباهتش با رمالی که خب تاریخچه عمیق‌تری داره برای من خیلی جالب بود و اینکه احساس کردم من خیلی وقت دارم این کار رو میکنم و اینکه یک نوعی بود واسه من برای فرار از زمان حال و به تخیلات و خیال هام رفتن. من اون موقع ها توی دبیرستان همه دفترام شده بود خط خطی، شده بود 0 و 1. هم برای خودم هم برای دوستام میمدن پیش من، براشون فال میگرفتم. چیز بامزه‌ای بودش، ولی این که چجور این شده بود یک کدی، چون اگر معنیشو نداشته باشیم انگار من همش یه سری کد 0 و 1 همه دفترام و ورقای منو پوشونده بود. چیزی که مهم بود برامم، خیلی هم تاثیر گرفتم از نوشته های علیرضا دوستدار، این بود که او اشاره کرده بود به تفاوت زن و مرد بودن و جنسیت کسی که با این دانش ها سر و کار داره. چجور زنها به عنوان چیز منفی معمولا دیده میشن، ولی مرد به عنوان کسی که خب پیر دانش داره و معمولا ما تصویر درویش رو یه درویش مرد میبینیم، با اینکه هستن زنان درویش، زنان پیر هستن، ولی کمتر دیده شده و کمتر نوشته شده راجبشون. من لزوما به چیزای تاریخی بر نمیگردم، من لزوما نمیخوام یک حقیقت رو بیان کنم. چیزی که برای من جالب بود کنجکاویه بود، رابطه‌ام با این مصاحبه هایی که با این خانم ها کردم و دوست دارم هم ادامهشون بدم و این متد شد متد من برای جلو بردن سوالم و دیدن زمانهای مختلف. علمی هم نبوده که من از کسی یاد گرفته باشم، بیشتر چون مثل الگوریتمیک میشه اینو یاد گرفت متدش رو، از یه پاورقی یه کتابی من اینو متوجه شدم. ولی تعبیرها برام جالب بود که این تعبیرها رو حتما از دانش‌های ذخیره شده در بدن‌های زن‌هایی که دورمه انجام بدم.